بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. همانطوری که مشاهده می فرمایید با برنامه حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته مسائل مهمی پیرامون حقوق زنان در دین مبین اسلام که در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی ذکر شدند به سمع و حضور شما سروران گرامی مسائلی رسانده شد. در این نشست باز هم با استناد به آیاتی چند از قرآن کریم و با استناد به روایتایی از جانب سرور بشریت علیه الصلاة و السلام مسائلی پیرامون حقوق زن بر شوهر، حقوقی که یک زن بر شوهرش داشته باشد، یعنی این که در واقع یک زنی چه حقوقی در دین مبین اسلام برای او در نظر گرفته شده که الزاماً شرعاً بایستی یک شوهر در واقع نسبت به اونها پایبند باشد، اونها را رعایت کند و اگر این حقوق را رعایت نکند از دیدگاه اسلام چه این شخص گناهکار می باشد. مسائل مهمی از جمله در واقع حقوق مالی و حقوق غیر مالی در نظر گرفته شده. یعنی پس از اینکه یک فردی نسبت به یک خانومی به عقد شرعی درآید، اینجاست که همین زن از همین لحظه‌ای که عقد شرعی بر او در می آید حقوقی بر شوهرش دارد. این حقوق می تواند حقوق مالی باشد و حقوقی غیر مالی. حقوق غیر مالی در واقع این است که چنان که یک شوهر نسبت به همسر خودش چند همسری داشته باشد، این است که از حقوق این زن این است که نسبت به او عدالت رعایت شود. یعنی یک شوهر به لحاظ شرعی ملزم است که در بین همسران خودش عدالت رعایت کند در مواردی که نسبت به اونها چه توانایی داشته باشد. مورد دوم حسن معاشرت، این که از حقوق یک زن این است که در واقع از همسر خودش اخلاق زیبایی ببیند، این که نسبت به او در واقع به خوبی چه رفتار شود. و باز هم از حقوق غیر مالی میتوان این مورد ذکر کرد، بر این که یک همسر نسبت به همسر خودش ضمن این که در واقع اخلاق زیبا و پاکی ابراز کند و نسبت به او در واقع اخلاق خوبی داشته باشد، این است که نسبت به همسرش ضرر و زیانی چه نرساند. این در واقع می شود از جمله حقوق غیر مالی چه عنوان کرد. اما مورد دوم و مورد مهمی می باشد این است که این زن از یک حقوق مهمی که در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی این حقوق یادآور شدند، ذکر شدند. پس این حقوق مالی می باشند، از جمله نفقه، از جمله مسکن و موارد دیگری که یکی یکی از اینها در واقع به طور مختصر شرح خواهیم داد. پس اولین مورد مهم که از همان ابتدای عقد ازدواج که در واقع به یک قانونی در می آید، به عنوان یک قانونی در یک مدرکی ثبت و ضبط می شود، حقوق چه مهریه. یعنی این که
از همان ابتدای عقد اینجاست که مهریه چه متعلق به یک زن می باشد، یعنی الزاماً شرعاً و همچنین قانوناً واجب می باشد بر این مرد بر این که مهریه همسر خودش پرداخت کند. الله واحد عز و جل در این مورد میفرمایند که و آتوا النساء صدقاتهن نحله. پس اینجاست که دستور است از جانب الله واحد عز و جل بر این که حقوق زن که از همان صداق باشد یا مهریه این که پرداخت شود. پس این مهریه حق یک زن می باشد. حال کم و زیادش برمیگردد به عرف اون جامعه و اون چیزی که در واقع به عنوان مدرک در شود نوشته شود. اما باز هم در دین مبین اسلام در روایت های صحیحی که از جانب پیامبرمان علیه السلام ثابت شده است این است که هر چقدر که مقدار این مهریه کمتر باشد در واقع خیریتش و برکتش هم بیشتر خواهد بود. از این بابت پیامبرمان علیه السلام میفرمایند اقلهن مهورا اکثرهن برکه، یعنی هر چقدر که این مهریه کمتر بسته شود این ازدواج پربرکت خواهد بود، برکت این ازدواج بیشتر خواهد بود. چرا که در واقع الان در جامعه اون چی که مطرح است متاسفانه مهریه های زیادی بسته می شود، مهریه های زیادی گذاشته می شود برای اینکه الان در نتیجه اون آرامش زندگی از زوجین چه سلب می کند. چرا که این خواسته یا ناخواسته یک نوع فشاری می باشد که زندگی را سخت‌تر می کند بر اون مرد که در واقع همواره در فکر پرداخت این مهریه سنگین می باشه. پس به طور کلی مهریه حق زن می باشد و بایستی که یک مهریه در نظر گرفت. اما بنا به فرموده پیامبر علیه السلام این مهریه بایستی چه اندکی باشد، مقدار کمی باشد، همونطوری که پیامبر ما علیه السلام به شاگردان خودش به یکی از شاگردانش میفرمایند که التمس ولو خاتما. توجه فرمایید، یعنی این که التمس ولو خاتما یعنی این که در واقع یک مهریه در نظر بگیر برای همسرت و اگرچه حتی چه انگشتری باشد. پس این که مهریه به عنوان حق همسر این از واجبات می باشد، اما در مورد مقدار اون همونطور که عرض شد شریعت اسلامی هم تشویق می کند که مقدار اون کم باشد. مورد دوم از جمله موارد حقوق مالی که یک زن هم در واقع از حقوقش می باشد، حقوقی که در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی نوشته شده. حقوق مهم، حق دوم از این حقوق حق چه نفقه می باشد و اینجاست که اجماع است در واقع بین علمای اسلام بر این که نفقه زن واجب می باشد، یعنی انفاق کردن بر زن واجب می باشد و این برگرفته شده در واقع از دلایل قرآن کریم و سنت پاک نبوی. و اون چه مقصود است از نفقه این است که در واقع برآورد کردن اون چیزی که یک زن چه به اون نیاز دارد و اون نیازهای ضروری می باشد. پس نیازهای ضروری یک زن از قبیل مسکن، از قبیل خوراک، از قبیل پوشاک و غیره در واقع از واجباتی است که شریعت اسلامی اون را در نظر گرفته برای یک زن. و در این مورد باز هم الله واحد عز و جل می‌فرمایند و علی المولود له رزقهن و کسوتهن بالمعروف. پس اینجاست که این بحث نفقه می باشد که یک زن در واقع از حقوق اون می باشد و بحث نفقه یک بحث
بسیار وسیع می باشد. و همچنین این نفقه در واقع برمیگردد به اون توانایی یک شوهر می باشد. یعنی در حد استطاعت، در حد توانایی، این فرد بایستی که نفقه همسر خودش پرداخت کند. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. پس اینجاست که یک فرد بر حسب همان توانایی که داشته باشد نفقه زنش پرداخت می کند. و اینجاست که الله واحد عز وجل باز هم می‌فرمایند لینفق ذو سعة من سعته و من قدر علیه رزقه فلینفق مما آتاه الله. پس اینجاست که این فرد ملزم است به لحاظ شرعی در حد توانایی، در اون چه وسعش باشد، در اون چه که در واقع بر اون توانا باشد، این که نفقه همسرش پرداخت کند. باز هم مورد سوم مورد مسکن. پس از حقوق زن شد یک مهریه، دو نفقه، مورد سوم که مسکن. و باز هم اینجاست که از حقوق بسیار مهمی که در دین مبین اسلام در نظر گرفته شده که یک مرد بایستی برای همسر خودش فراهم کند، همین قضیه چه قضیه مسکن. و باز هم همین مسکن برمیگردد به توانایی این فرد. بر حسب توانایی که داشته باشد مسکنی برای خودش و همسرش در نظر میگیرد. و الله واحد عز وجل میفرمایند اسکنوهن من حیث سکنتم من وجدکم. این است که اون مسکنی که لایق و شایسته باشد و اون چی که در حد توانایی هم باشد چه پس مسکن هم در نظر بگیرید برای همسر خودتان. خب الان اضافه بر این حقوق مهم مالی مهریه و نفقه و مسکن، باز هم همونطوری که عرض شد حقوق دیگری که حقوق غیر مالی می باشد. از مهمترین مسائلی که می توان در حقوق غیر مالی ذکر این است که حسن معاشرت. این که یک همسر نسبت به همسر خودش در واقع معاشرت خوبی داشته باشد، رفتار و کردار خوبی نسبت به او داشته باشد. و باز هم در این مورد الله واحد عز وجل می‌فرمایند و عاشروهن بالمعروف. دستور است از جانب الله واحد عز وجل بر این که در واقع به خوبی نسبت به همسران خودتان در واقع عملی داشته باشید، عمل کردتون به خوبی در واقع طبق آیات کریمه قرآن کریم و طبق سنت نبوی باشد. و عاشروهن بالمعروف. پس نسبت به معاشرت به اونها، نسبت به اخلاقی که اونها داشته باشید خوب باشد، زیبا باشد، به خوبی باشد. فإن كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. توجه فرمایید. اینجاست که ممکن است حتی یک فردی نسبت به همسر خودش از یک سری از اخلاقهای اون چه خوشش نیاید، اما این عامل باعث نشود که در واقع این شوهر نسبت به همسر خودش رفتار بدی داشته باشد، اخلاق خوبی نداشته باشد، به بدی با او رفتار کند. پس الله واحد عز وجل چی می‌فرماید؟ فإن كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. پس چه بسا اگر از یک اخلاقی از اخلاق این زن ناپسند باشد، اما در واقع گزینه‌های دیگری باشد، خصلت‌های دیگری باشد که خوب باشد و جایگزین این یک خصلت بد می باشد. و یا اینکه اگر حتی همین خصلتی که از دیدگاه یک شوهر بد می باشد، ممکن است این هم بد نباشد، ممکن است در باطن این قضیه هم در واقع خیریتی باشد. خب پس این هم من باب حسن معاشرت یک همسر نسبت به همسر خودش.
و مورد دوم که پیامبر ما علیه الصلاة و السلام بر اون تأکید می‌فرمایند اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا. اینجاست که دستور الله واحد عز وجل و عاشروهن بالمعروف، این که نسبت به همسران خودتان به زیبایی رفتار کنید. پیامبر ما علیه الصلاة و السلام در اینجا اخلاق زیبا را تمجید می‌فرمایند، از اخلاق زیبا تعریف می‌کنند، می‌فرمایند که اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، یعنی اونهایی که به لحاظ اخلاقی اخلاق زیبایی داشته باشند، اخلاق خوبی داشته باشند، اخلاق خوبی نسبت به دیگران داشته باشند، اینها خود به خود در واقع در نتیجه ایمان می باشد. و هر چقدر که انسان مؤمن اخلاق زیباتر باشد، بدون کمترین شک و تردید هم ایمانش در واقع کاملتر می باشد. چرا که در این روایت پیامبر علیه الصلاة و السلام می فرمایند اکمل المؤمنین ایمانا، اونهایی که به لحاظ ایمان در درجه بالاتری هستند، اونهایی که به لحاظ ایمانی کاملترند، اونهایی که به لحاظ ایمانی خودشان نسبت به خالقشان نزدیکترند و نزدیکتر میکنند، در واقع اینجاست که احسنهم خلقا، اینها به لحاظ اخلاقی بهترینند، بهترین از دیگران می باشند. و خیارکم لنسائهم، و اینجاست که پیامبرمان علیه الصلاة و السلام باز هم یک نوع ترغیب و تشویقی دارند برای در واقع پیروان خودش، برای قشر مردان، برای اینکه ای مرد بدانید که بهترین شما کسانی هستند که نسبت به همسرانشان نیکی کنند. خیارکم لنسائهم، یعنی بهترین شما کسانی هستند که در واقع حقوق همسران خودشان را پرداخت می کنند. و این حقوق همانطوری که عرض شد، حقوق می تواند مالی باشد و می تواند غیر مالی باشد، و هر دو نوع از دیدگاه قرآن کریم و از دیدگاه سنت پاک نبوی مهم می باشند. پس رعایت کردن این حقوق باعث افزایش ایمان نزد یک فرد مؤمن می باشند و در نتیجه در واقع بهترین افراد می باشند که به لحاظ اخلاقی. همین مبحث در واقع حقوق مالی و غیر مالی متعلق به قشر زنان واگذار می کنیم به نشست آینده. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.